به نام خدا. سلام، عرض و ادب خدمت شما دوستان عزیز. در این ویدیو میخواهیم در مورد یکی از پرکاربردترین و با اهمیت ترین نرم افزارهای مجموعه مایکروسافت با هم آشنا بشیم، یعنی برنامه اکسل. اگر تا به حال با برنامه اکسل کار نکردید یا اینکه برنامه اکسل برای شما کمی پیچیده هست، نگران نباشید. در این آموزش میخواهیم که از صفر شروع کنیم و قدم به قدم با نرم افزار اکسل آشنا بشیم. خب حالا ما میخواهیم اول بدونیم که اکسل چی هستش و چه کاربردی در حسابداری داره و در کل چه کاربردی داره. اکسل یکی از زیر مجموعه های برنامه آفیس هست. برنامه آفیس چند تا برنامه دیگه هم داره، مانند ورد، پاورپوینت و برنامه های دیگه. فعلا سر کار ما با برنامه اکسل هست. برنامه اکسل برای اطلاعات عددی و جدول به کار میره. به فرض ما میتونیم که اطلاعات مربوط به خرید، فروش، حقوق دستمزد، موجودی کالا و یا هر اطلاعاتی که نیاز داشته باشیم اینجا وارد کنیم و مدیریت کنیم. و در برنامه اکسل محاسبات و فرمول خیلی به کار میره. به همین دلیل این برنامه برای حسابداری یکی از برنامه‌های پرکاربرد و پر اهمیت محسوب میشه. خب حالا ما اول میخواهیم بدونیم که چطور باید وارد اکسل بشیم. من این برنامه رو میبندم و از نو برنامه اکسل رو باز میکنیم. برای این کار از منوی استارت و اینجا در بخش جستجو اینجا اکسل را وارد میکنیم، کلمه اکسل. خب اینجا اومد بالا و روی برنامه کلیک میکنیم. خب حالا بعد از باز کردن برنامه اکسل، اولین صفحه‌ای که به ما نمایش میده این صفحه هست و اولین مورد نوشته بلنک ورک بوک، یعنی صفحه کاری خالی، و ما اینجا کلیک میکنیم و وارد محیط اصلی برنامه اکسل میشیم. حالا میخواهیم که از بالا تا پایین این برنامه اکسل را بررسی کنیم. در بالای صفحه اولین مورد نوار عنوان هست. در نوار عنوان اینجا نام فایل یا پوشه ای که ما در اون حضور داریم و داریم کار میکنیم را به ما نشون میده که این بالا هم اینجا آورده برای ما. و بعد از نوار عنوان نوار ابزار دسترسی سریع هست و این نوار هم شامل این سه تا گزینه هست. گزینه سیو هست که ما اطلاعات را اینجا ذخیره میکنیم و این فلشی که اینجا میبینید گزینه آندو هست یا برگشت، و یا این فلشی که به سمت راست هست این هم که ردو یا انجام عمل مجدد هست. و این ابزارهایی که اینجا آورده برای این هست که بعضی وقتها نیاز هست که ما سریع کارهامون را انجام بدیم و میتونیم که از این ابزارها استفاده کنیم. و اما بزرگترین و پرکاربردترین نوار که اکسل داره این هستش، نوار ریبون یا نوار ابزار بهش میگن. در نوار ابزار
چند تا زبانه هست که هر زبانه ابزارهای خاص خودشو داره. گزینه هوم هست، اینسرت هست، پیج لوید هست، فرمولز هست، دیتا هست، ریویو هست و ویو هست. و هر کدام از این زبانه ها گفتیم که ابزارهای خاص خودش رو داره و در صورت نیاز ما میتونیم که از این ابزارها استفاده کنیم. و یکی از پرکاربردترین زبانه های نوار ریبون گزینه هوم هستش که اولین گزینه هست. اینجا کپی هست و اینجا که میتونیم که قالب متن را تغییر بدیم و سایز نوشته ها را تغییر بدیم، رنگش رو تغییر بدیم و خیلی کاربرد زیادی داره اینجا که توضیح خواهیم داد با یک مثال. و اما در نوار بعدی اینجا مشاهده میکنید که نوشته نیم بوکس، یعنی جعبه‌ای که ما در اون حضور داریم. به فرض مثال من اینجا کلیک میکنم و نام این سلول را اینجا به من نشون میده و در سمت راستش اینجا میتونیم که فرمول بنویسیم. اینجا برای فرمول هستش. خب و اما محیط اکسل شامل چند تا ستون هست و چند تا سطر. فکر کنم که بالای 1,000,000 سطر داشته باشه و بالای 60,000 ستون داشته باشه. در محیط اکسل ستون ها را با حروف نشون میدن و سطرها را با اعداد نشون میدن و محل برخورد ستون ها و سطرها با هم یک خانه تشکیل میشه که ما بهش میگیم سلول. این که اینجا مشاهده میکنید من کلیک میکنم این یک سلول هستش. و اما در پایین صفحه اینجا که آورده براتون شیت، یعنی صفحه کاری که ما در اون حضور داریم و داریم کار میکنیم. و هر صفحه کاری میتونه که چندین شیت داشته باشه. اگه ما بخوایم که یک شیت دیگه اضافه کنیم روی این علامت مثبت کلیک میکنیم و به راحتی اینو اضافه میکنیم. به فرض یکی برای خرید میخوایم، یکی برای فروش میخوایم، یکی برای حقوق دستمزد میخوایم و میتونیم که اینا را اینجا اضافه کنیم. حالا اینجا هم میتونیم که نام این رو تغییر بدیم. یا دو بار کلیک میکنیم روش. به فرض اینجا می‌نویسیم خرید. اینجا دو بار کلیک میکنیم می‌نویسیم فروش. و همینطور اگر بخوایم که نام اینا را تغییر بدیم راحت میتونیم که اینجا نامشون را تغییر بدیم. و اگر خواستیم شیت یا صفحه کاری را حذف کنیم کلیک راست میکنیم، روی این گزینه کلیک راست میکنیم و گزینه دیلیت رو میزنیم که اینجا حذف میشه.